هوش مصنوعی یکی از پیشرفته‌ترین فناوری‌های عصر حاضر ماست که به ماشینی اجازه رو میده که مانند انسان عمل کنه. یک ماشین خودران رو دوستان در نظر بگیرید که در طول جاده در حال رانندگی هست و به جای انسان هوش مصنوعی داره هدایتش میکنه. خب این ماشین خطا نمیکنه، خوابش نمیگیره، کسی حواسش رو پرت نمیکنه، تمام قوانین رو رعایت میکنه و ما رو سالم به مقصد میرسونه. هوش مصنوعی یک همچین چیزی هست دوستان. هوش مصنوعی تمام علم بشر رو از ابتدای خلقت تا کنون توی خودش داره. هوش مصنوعی شاخه از علم کامپیوتر هست که تمام علم بشر رو از ابتدای خلقت تا کنون هوش مصنوعی شاخه از علم کامپیوتر هست که تمام علم بشر رو از ابتدای خلقت تا کنون درون خودش داره که ما میتونیم هر سوالی و هر مشکلی داریم ازش بپرسیم و اون درست‌ترین جواب به ما بده. شاید این سوال براتون پیش بیاد که خب من تا الان با گوگل هم همین کار میکردم، هر سوالی داشتم از گوگل میپرسیدم، تو اینترنت سرچ میکردم و به جواب خودم میرسیدم. پس فرق هوش مصنوعی با گوگل چیه؟ همطور که از اسمش پیداست، هوش مصنوعی با هوش سر و کار داره. یک توانایی انسانی که توانایی تحلیل داده داره. فرض کنید من مقدار پول دارم که میخوام اونو سرمایه گذاری بکنم، ولی نمیدونم توی طلا سرمایه گذاری کنم، توی مسکن سرمایه گذاری کنم، یا حالا توی بورس و سرمایه گذاری هایی که این روزها باب هست. از هوش مصنوعی کمک میگیرم و ازش میخوام که کمک کنه به من ببینه رشد کدوم یکی از اینا در چند سال اخیر بیشتر بوده. اگر بخوام خودم تحلیل بکنم یا به تحلیلگر دیگری بسپارم این کارو، ساعتها شاید ازش وقت بگیره که قیمت طلا رو در چند سال پیش، مثلا در 5 سال پیش در بیاره با قیمت طلای کنونی، درصدهای افزایش رو بسنجه، یا مثلا قیمت ملک رو در بیاره توی جاهای مختلف شهر میانگین بگیره و با توجه به اون یه عددی به من بده. تمام اینها رو تحلیل کنه با توجه به مقدار پولی که من دارم، در حالی که حالا هوش مصنوعی اومده با تحلیلی که انجام میده خیلی راحت ما رو به جواب میرسونه. یا فرض کنید که من نیاز به تراپیست دارم و حالا پول کافی هم ندارم، یا اینکه نمیخوام هزینه کنم، یا اصلا وقت اینکه برم نزد تراپیست رو ندارم. آیا کسی هست که اندازه تراپیست علم داشته باشه و منو کمک بکنه که به جواب سوالام برسم و راهنمایی و مشاوره ازش بگیرم؟ بله، همین هوش مصنوعی علمش از تمام روانشناسایی که اطرافت میشناسی بیشتره. میتونیم ساعتها باهاش صحبت کنیم، ازش مشاوره بگیریم، اصلا خسته نمیشه و اطلاعاتی که من بهش میدم فراموش نمیکنه. هوش مصنوعی من میتونم داخل گوشیم، داخل سیستم کامپیوتر خودم شخصی سازی بکنم و تمام اطلاعاتی که در مورد خودم بهش میدم با توجه به اونها جوابی که به من میده رو تحلیل کنه و به من بازخورد بده. توی حوزه سلامت کمک خیلی زیادی تونسته به جامعه پزشکی ارائه بده. توی تحلیل عکس‌های MRI، CT، ماموگرافی. چند سال پیش خودم مشکل کمردرد داشتم، طوری که اصلا راه رفتن برام غیر ممکن شده بود. خب به پزشک مراجعه کردم و عکس MRI برام نوشت. وقتی که نزد پزشک بردم، عکس MRI منو که دید، گفت که دیسکت پاره شده و باید سریع عمل بشی. خب من از عمل میترسیدم. تمام کسایی که در مورد کمردرد من اطلاعات داشتن، اولین جمله که بهم گفته بودن این بود که عمل نکنی و خیلی منو از این کار ترسونده بودن. بنابراین برگشتم خونه و پیش خودم تصمیم گرفتم که به پزشک بهتری مراجعه کنم. بهترین پزشک شهر رو پیدا کردم، نزدمون رفتم. همون عکس قبلی رو دید، MRI قبلی رو دید و به من گفت که نیازی به عمل نداری، با استراحت خوب میشی. خب فاصله عمل تا استراحت خیلی زیاد بود. من شوکه شدم. مجددا تحقیق کردم که پزشک خیلی عالی تری پیدا کنم. مجددا پیش یه پزشک دیگه رفتم که حالا فکر کردم از هر دوتای اینا علمش بیشتر هست. دوباره همون عکس اول رو دید، MRI اول رو دید و به من گفت که با تزریق ژل درمان میشی. ببینید 3 تحلیل در مورد همون یک عکس یکسان. اینا خطاهای انسانی از پزشکای ما مقصر نیستن. هر کسی با توجه به علم خودش، با توجه به نگاه خودش به عکس و تحلیل که داره تصمیم میگیره برای بیمارش. در حالی که هوش مصنوعی با تحلیل این عکس ها و تحلیل درستی که انجام میده، خطای پزشکی رو به پایین ترین حد خودش میرسونه. شاید همه ما
اطراف خودمون کسی رو بشناسیم که در اثر قصور پزشکی آسیب دیده. حالا اگر که این قصور به حداقل ممکنش برسه، با هوش مصنوعی به عددی نزدیک به 0 برسه، حتی توی جراحی ها و عملهای پیچیده تونسته به علم پزشکی کمک بکنه، توی درمان بیماری ها، توی پیشگیری از بیماری ها، کشف داروهای جدید، مشاوره پزشکی آنلاین، خدمات خیلی زیادی تونسته به علم پزشکی ارائه بده. همینطور توی حوزه حمل و نقل، مدیریت سیستم هوشمند مدیریت ترافیک، در بانکداری و امور مالی، کشف تقلب، توی سیستم آموزش، مخصوصا آموزش زبان که توی بحث آموزش اینقدر پیشرفت داشته که به تهدیدی برای خیلی از مشاغل تبدیل شده. توی زندگی روزمره ما میتونیم ازش استفاده کنیم، میتونیم ازش بخوایم که بهمون برنامه بده توی زندگی عادی روزمرهمون. میتونیم وقتی با کسی مشکلی پیدا میکنیم ازش مشاوره بخوایم، یا توی وقتی زمانی که ما بی پول هستیم ازش کمک بخوایم که راهکار بهمون بده. با توجه به تمام مزایایی که برای هوش مصنوعی گفتیم که مزایاش خیلی خیلی فراتر از اینها هست و خیلی خیلی فراتر از هم قراره بشه، در حال حاضر یاد گرفتنش خیلی سخت نیست و ابزارهای زیادی هست که بتونیم داخل گوشی نصب کنیم و به صورت روزانه ازش استفاده کنیم. استفاده ازش هم بسیار راحت هست. ازش سوال میپرسیم و اون جواب میده بهمون. چند تا ابزار هست در حال حاضر که خیلی کاربرد، یکیش کوپایلوت هست، یکیش چت جی پی تی هست و ابزارهای دیگه که حالا چون کار کردن با کوپایلوت بسیار راحت تره و نصبش آسان تره، من آموزش نصب کوپایلوت و طریق استفاده ازش رو داخل همین ویدیو قرار میدم. خب دوستان، این اولین جلسه هوش مصنوعی بود و دلیل اینکه داخل کسب و کار اینترنتی و آموزش دیجیتال مارکتینگ تصمیم گرفتم آموزش هوش مصنوعی براتون قرار بدم این هست که واقعا دیگه بدون هوش مصنوعی ادامه دادن غیر ممکن بود و هر آموزشی من به شما میدادم داخلش استفاده از هوش مصنوعی بود. بنابراین لازم بود که ابزارش رو نصب کنید داخل گوشیتون تا بتونید ازش استفاده کنید، سریع سرچ بزنید و جواب سوالمون برسید. یا اگر عکس قرار هست طراحی بکنیم، از هوش مصنوعی بخوایم که برامون طراحی بکنه، پس لازمه که نصبش کنیم و کار کردن باهاش رو یاد بگیریم تا بتونیم از اینجا به بعد کارمون رو با هوش مصنوعی هم ادامه بدیم. پس لازمه که نصبش کنیم و کار کردن باهاش رو یاد بگیریم تا بتونیم از اینجا به بعد با استفاده از هوش مصنوعی کارمون رو ادامه بدیم. اگر تا الان چنل رو ساب نکردی لطفاً ساب کن و لایک کن. زنگوله بهت کمک میکنه که آموزش بعدی سریع به اطلاعات برسه. بریم برای آموزش کوپایلوت. نصب کوپایلوت، اولین قدم فیلتر شکن گوشیمو خاموش میکنم تا سرعت اینترنت بره بالا. بعد از گوگل پلی گوشیم یا حالا از مایکت یا بازار دارن اونا، سرچ میکنم کوپایلوت. ببینید همین گزینه COPILOT. ببینید دقیقاً همین آیکون باشه و اسمش هم مایکروسافت کوپایلوت. این روزها خیلی نرم افزارهای مشابه میسازن. نصب رو میزنن. دوستانی که همراه هم دراپ شیپینگ رو شروع کردیم حتما این برنامه رو نصب کنید، چون که در جریان کار خیلی باش کار داریم. روی باز شود میزنم. بهش دسترسی به مکان رو بدید حتما. هنگام استفاده از برنامه اجازه دادن مشاهده بکنید. خب الان من وارد کوپایلوت گوشیم شدم. ورود به سیستم بالا رو میزنم. نوشته برای داشتن تجربه کامل وارد سیستم شوید. دومی رو بزنید Continue with Google. خب اینجا ایمیل منو داره. ببینید آدرس جیمیلم هست و با همین نام کاربری میتونم وارد بشم. ولی اگر ندارید ساختنش هم کاری نداره، میتونید سریع یکی بسازید. فقط اطلاعات خودتون رو میخواد و یه رمز که بهش بدید. من روی جیمیلم کلیک میکنم، اتولوک رو میزنم. خب نوشته که سلام زهرا، امروز چه چیزی در ذهن داری؟ چون من اونجا بهش اسممو گفتم زهرا، اینجا دیگه منو زهرا خطاب میکنه. بعد که تا موقعی که تغییرش ندید
شما رو با همین نام خطاب میکنه. میتونم هر مشکلی که دارم اینجا ازش بپرسم. مثلا یه سوال ساده ازش میپرسم: چطور استوری داخل پیج اینستاگرام بذارم؟ باز کردن این اینستاگرام، وارد برنامه شوید، صفحه اصلی روی عکس پروفایل ببینید چقدر کامل توضیح داده و تا آخر رفته. یا ازش بپرسم برای افزایش فروش داخل پیج اینستاگرام چه کار کنم؟ ببینید تمام راهکارهایی که تا الان سرچ شده و بیشترین بازخورد رو داشته، بهترین عملکرد داشته، اینجا برای من ردیف میکنه. آخرش هم میگه که دوست دارید بیشتر درباره تبلیغات هدفمند بدانید. یعنی یه سوال هم از شما میکنه، چند تا سوال پیشنهادی هم میده که اگر خواستید این سوالا رو هم ازش بپرسین. میگه چطور یک کمپین فروش موفق طراحی کنم؟ چطور میتوانم نتایج فروش خود را تحلیل کنم؟ چه ابزارهایی برای مدیریت پیج اینستاگرام مفید است؟ حالا جدای از پیج کاری میخوام در مورد زندگی شخصی ازش سوال بکنم. بهش میگم که نیاز به تراپیست دارم. ببینید برام لیست بهترین تراپیست های تهران، روانشناس برتر تهران، نوبت‌دهی آنلاین. اگر به مشاوره آنلاین نیاز دارید، برخی از این مراکز خدمات مشاوره آنلاین میتونم کمک کنم تا گزینه مناسب دارید. بهش بگیم که بله، خودت به هم مشاوره بده. گفته که اگر به مشاوره آنلاین نیاز دارید، برخی از این مراکز و خدمات مشاوره تلفنی و آنلاین نیز ارائه میدهند. آیا به دنبال تراپیست برای موضوع خاصی هستید؟ میتونم کمکتون کنم تا گزینه بهتری. میتونم اینجا کامل شخصی سازیش کنم. بیام اطلاعات خودم رو بهش بدم و ریز ریز ازش کمک بخوام. موضوع تراپیستم بیایم بیرون. بهش میگم که بهم برنامه روزانه بده. ببینید چقدر قشنگ برنامه روزانه برای من ردیف کرد. نوشته، حالا قسمت بالاشو بخونید، من نمیخونم که وقت گرفته نشه. 8 تا 8 تا 30 دقیقه صبحانه با آماده سازی. خب اینجا میتونم شخصی سازیش بکنم. بهش بگم که از ساعت 6 صبح شروع کن. اول ورزش، بعد صبحانه، بعد برنامه کاری. نوشته که حالا تصمیم دارید روزانه روزتان رو از ساعت 6 صبح شروع کنید. یه برنامه منظم از 6 صبح برام شروع کرد. ورزش صبحگاهی هم بهم داد، صبحانه آماده سازی ذهنی بهم داد. کلا میتونم تغییر بدم هر جوری که این برنامه رو میخوام و ازش بخوام که اونطوری بهم برنامه بده. از برنامه روزانه هم اصلا خارج میشم. بهش میگم سرم درد میکنه. دلایلش رو برام آورده، چند تا راهکار بهم داده. حتی میتونید تخصصی ازش سوال کنید. بهش بگید که فکر میکنم سرما خوردم، چه کار کنم؟ تمام درمانایی که تا امروز بلد بودید مادر و مادر بزرگا بهمون پیشنهاد میدادن، دکترای طب سنتی و دکترای مدرنی میتونه به ما ارائه بده. یعنی علم زیادی داره و کاملتر از هر کسی میتونه به ما راهکار ارائه بده. حالا بهش بگم آیا میتونم استخرم برم؟
با توجه به اینکه من سرماخوردگی دارم بهم جواب میده. ببین نوشته اگر سرماخوردگیت بهتر است فعلا از رفتن به استخر خودداری کنی. خب الان بهش میگم میخوام سر کار. با چی برم؟ با مترو برم؟ با وسیله شخصی برم؟ میخوام برم سر کار. با مترو برم یا وسیله شخصی؟ چقدر قشنگ به من توضیح داده. خب نه استفاده های خیلی خیلی ساده و روزمره هست که من الان به شما یاد دادم داخل کوپایلوت. خیلی شخصی تر از این، خیلی تخصصی تر از این میتونیم با هوش مصنوعی کار کنیم. مثلا ازش بخوایم که نقاشی کنه، بهش بگیم که یه طرحی میخوام، مثلا میخوام استوری کنم یا که میخوام یه بنر تبلیغاتی بسازم، ازش کمک میخوام. یه بنر تبلیغاتی به هم بده با موضوع آموزش دیجیتال مارکتینگ. ببینیم چی برامون طراحی میکنه. نه، برای استوری میخوام. اومد ابعادش رو تغییر داد که برای استوری مناسب باشه. بعد بهش میگم تصویر یه استاد که داره داخل گوشی آموزش میده. خب من تصویر آدم نمیخوام، بهش میگم که به جای انسان آدمک بذار. جز اینا رو میتونم بهش بگم که برام تغییرش بده. به همین ترتیب دوستان باهاش میتونید خیلی تخصصی طراحی کنید. البته ابزارهای جدیدتری هست که خیلی تخصصی از این هست و یکم کار کردن باشون نیاز به آموزش بیشتری داره. ولی چون که این کوپایلوت خیلی کار کردن باش راحته، حتما اینو داخل گوشی داشته باشید، باشه مدتی کار بکنید تا بتونید کلا کار کردن با هوش مصنوعی دستتون بیاد، یاد بگیرید و بعد آموزش‌های تخصصی تر انشالله. اگر تا حالا ساب نکردی لطفاً ساب کن و لایک کن. زنگوله آموزش بعدی رو به اطلاعات میرسونه. خدا نگهدار.